به نام خدای مهربان. سلام به دوستان عزیزم. امروز اومدم به یکی دیگه از بازارهای قدیمی و دوست داشتنی مشهد به نام بازار سرشور. این بازار یکی از بازارهای نزدیک به حرم هست که به فاصله زمانی تقریبی 4-5 دقیقه‌ای از حرم مطهر امام رضا قرار داره. بازار سرشور مشهد کنار بازارچه حاج آقا جان و بازار فرش قرار داره. این بازار قدمتش به دوره تیموری برمیگرده و از معدود بازارهای مشهده که همچنان توی حال و هوای قدیم سیر میکنه. یعنی زمانی که اینجا هم حرم مطهر امام رضا رو میبینین که میگم نزدیک حدود 4-5 دقیقه فاصله است پیاده. و این بازار جز بازارهایی که الان یعنی با اکثر بازارهای مشهد چون بازسازی شدن، نوسازی شدن، این حس و حالی که شما توی این بازار میگیرید رو کمتر بازاری توی مشهد براتون داره. و کلا هم اگر که گشت و گذار کردن توی بافت قدیمی شهر رو دوست دارید و از سرک کشیدن در ماجراهای تاریخی لذت میبرید، ملاقات با بازار سرشور رو اصلا از دست ندید چون حس و حال خیلی خوبی داره. لوکیشنش هم که بخوام بهتون بگم توی منطقه سامن، خیابان اندرزگو، انتهای خیابان خسروی نو قرار داره. در راسته بازار فروشگاه‌های متنوعی پیدا میشه، از مغازه‌های معمولی پارچه فروشی، لباس فروشی، مواد غذایی، کیف و کفش، اینا همه رو میفروشن تا دکان‌های فروش سوغات مشهد مثل زعفرون، زرشک، مهر و تسبیح، نبات و از این دست. و اما خب کنجکاو برانگیزترین نکته درباره بازار سرشور اسم اونه. این واژه اصلا از کجا اومده؟ این سوال جواب مشخصی نداره و روایت‌های مختلفی دربارش نقل شده که 2 از معتبرترین روایت‌ها رو من در ادامه براتون میخونم. یه روایت میگوید که کلمه سرشور اشاره به شستن سر و دست داره. گفته میشه چون محله سرشور در مسیر حرم بوده و چند تای گرمابه عمومی توش وجود داشته، زائران پیش از مشرف شدن به حرم ابتدا توی این محله حموم میکردن و هیئت‌های مذهبی هم که توی ایام عزا به مشهد می اومدن بعد از مراسمی مثل قمه زنی سر و تنشون رو توی این گرمابه‌های محلی میشستن تا پاک وارد حرم بشن. روایت دیگری درباره دلیل نامگذاری بازار سرشور اینه که گذرگاهی به نام کوچه شور از این محله شروع می شده و به خیابان نوغان می رسیده. در واقع اسم کوچه سر شور بوده، به معنی ابتدای معبر کوچه شور بوده. این هم یه سری اطلاعات کلی در مورد این بازار سنتی و قدیمی زیبا بود که خواستم بهتون بدم، یه اطلاعات کلی داشته باشید و امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت ببرید، از دیدن این حس خوب لذت ببرید و اگرم که دوست داشتید و براتون جالب بود ممنون میشم که لایک کنید، سابسکرایب کنید چون این کارتون به من کمک میکنه. امیدوارم که شاد و سلامت باشید و روزگار خوش باشه براتون. و اگرم که به بازارهای مختلف مشهد سفر کردید و بازدید کردید ازشون ممنون میشم که نظرتون رو در مورد بازارهای دیگه‌ای که از مشهد رفتید و بهم بگید. خوشحال میشم از خوندن نظراتتون و ممنونم از تعاملی که دارید.